خلوص ابتدا ویریا بودن است، مقامات بی ادعا بودن است. مناسب ترین فرصت قرب تو همان لحظه در بلا بودن است. شده حاجتم که شبی حاجتم، حجاب من و تو فنا بودن نجف بودنم، با علی بودنم، همان معنی با خدا بودن است. همه اول ماجرا حاضرم. ملاک آخر ماجرا بودن است. فدای غلامی که ماند و نرفت، سعادت غلام شما بودن است. ببین آرزوی دل مادرم، شب جمعه در کربلا بودن. حسین ببین آرزوی دل مادرم، شب جمعه در کربلا بودن است. فقط چاره کفن و دفن تنت، به جای کفن پوریا بودن. یا مظلوم، یا مظلوم، یا حسین.